سلام، خوش اومدید به جلسه 16 از آموزش وبفلو. یکی از چالش هایی که بعد از ساخت یک اسکرول انیمیشن باهاش مواجه میشیم این است که انیمیشن در آخر تایملاین کامل اجرا نمیشه و سکشن بعدی زودتر وارد صفحه میشه. در این ویدیو یه تکنیک حرفه‌ای رو نشون میدم که باهاش میتونیم کنترل کامل فضای اسکرول رو تو وبفلو و جیسپ به دست بگیریم. خب به عنوان مثال برای همین دو تا سکشنی که درست کردیم، یکی سکشن سرویس، یکی هم سکشن پروژه ها. اگه دقت کنید الان من بخش سرویس رو بیام اسکرول بکنم، قبل از اینکه کارت ها کامل در کنار هم دیگه قرار بگیرن این سکشن از حالت پین خارج میشه و سکشن بعدی رو میتونم ببینم و بعد از اینکه وارد سکشن بعدی شدم تازه کارت بالایی، کارت چهارم داره وارد صفحه میشه. یکی برای سکشن سرویس ببینید پس این مشکل وجود داره. برای سکشن پروژه هم به همین شکله. من اگه اسکرول انجام بدم، وقتی قسمت کارت آخر میخواد وارد بشه و ساید بار میخواد همزمان باش وارد بشه، میبینیم که این سکشن از حالت پین خارج میشه و این حس میشه که این سکشن رها شده، از حالت پین رها شده و داره اسکرول میشه به سمت سکشن بعدی. خب برای این حل این مشکل باید چیکار انجام بدیم؟ ابتدا بیایم بررسی کنیم چرا اتفاق میفته و چه راه حل هایی وجود داره و بعدش بهترین راه حل رو با هم دیگه یاد بگیریم. وارد قسمت اسکرول پروژکت میشیم. خب ما گفتیم که زمانی که میخوایم انیمیشن ها رو اسکرول انیمیشن، اسکرول تریگر یا اسکرول اینتراکشن رو کنترل کنیم، از دو تا ابزار میتونیم استفاده کنیم. یکی تایملاین هست که در این قسمت پایین قرار داره، زمان بندی، زمان شروع، دوریشن و فاصله زمانی بین المان ها رو تعیین میکنیم. دومین ابزاری که داریم تریگر هست که یک استارت داریم یا اند. و به صورت پیش‌فرض بالای المان استارت، پایین المان اند هست. در پایین ویوپورت اسکرولر استارت قرار داره، در بالای ویوپورت اسکرولر اند قرار داره. خب توضیح دادیم که زمانی که شما دارین اسکرول میکنید و اگر استارت اون المان از اسکرولر استارت عبور بکنه، انیمیشن مربوط به اون المان ظاهر میشه و این انیمیشن ادامه داره تا کی. خب این انتهای انیمیشن به سه عامل میتونه بستگی داشته باشه. یکی تایملاین هست، یعنی زمانی که انیمیشن در اختیار داره، هم دوریشن، هم استاگر تایمش و هم زمان کلیش، توتال تایمش. اگه توتال تایم و یا دوریشن طولانی باشه، مسلماً فضای بیشتری نیاز داره برای اجرای انیمیشن ها. اگه کوتاه‌تر باشه زمان، خب در فضای کمتر میتونه انیمیشن تموم بشه. بعد از اون عامل دیگه که تعیین کننده است برای اتمام انیمیشن ها، این فضایی که به اسکرول کردن میدیم که همون مثلا 300 VH که بهش میدیم و 200 VH میدیم، اون فضایی که به اون سکشن پروژکت یا سرویس دادیم، اون تعیین کننده است برای اینکه انیمیشن آیا کامل تموم بشه یا که ناقص بمونه. خب وقتی اسکرول میکنیم اون سکشن یه فضایی در اختیار داره، مثلا 300 VH. خب اسکرول بار اون فضا رو اسکرول میکنه تا اینکه به انتها برسه، انتهای فضای در اختیارش هست برسه. وقتی اون فضا تموم بشه دیگه از اون سکشن خارج میشه، وارد سکشن بعدی میشه. حالت سوم، کنترلر سومون این هستش که انتهای المان به انتهای ویوپورت اسکرولر اند برسه. هرچی این فاصله کمتر باشه، انیمیشن خودش رو بیشتر مطابقت میده که سریعتر تمام بشه. پس وقتی که در چنین حالتی هست که انیمیشن ناقص میمونه، تموم نمیشه، در زمان خودش، در مکان خودش تموم نمیشه، میتونیم بیایم تایملاین رو کوچکتر کنیم. الان مثلا 3.2 ثانیه این کل توتال تایمش هست این انیمیشن. بیایم زمان مثلا دوریشنش رو کم کنیم، به جای 1 ثانیه بکنیم 1/10 ثانیه. آفست تایم رو به جای 1 ثانیه بکنیم مثلا 500 یا 1/10 ثانیه. و مسلماً درسته که زمان خیلی کوتاه شده، انیمیشن ها خیلی سریعتر انجام میشن، ولی همین سریعتر انجام شدن میتونه جذابیت نداشته باشه برای کاربر. پس این خیلی روش خوبی همیشه نیستش. خب راه حل دوم اینه که بیایم که تو قسمت استایل به جای 300 VH یا 200 VH که به هایت اون سکشن پروژکت میدیم، مثلا عدد خیلی بزرگتر بدیم، مثلا 1000 VH بدیم. خب اگر این کار انجام بدیم، مثلا 1000 VH بدیم و بعد اسکرول رو و بعدش بیایم دوباره اسکرول انجام بدیم، خب اولا اینکه انیمیشن ها خیلی کندتر داره اتفاق میفته
ولی با ادامه اسکرول کردن می‌بینید که کارت سوم هم ظاهر میشه و ساید بار هم تقریبا در جای خودش قرار میگیره، اما نه کاملا به درستی، چون باز هم می‌بینیم که اگر بخوایم کامل درست اتفاق بیفته باز هم این قسمت این سکشن از حالت پین خارج میشه و وارد بخش بعدی میشه. ولی خب مثلا میشه 1000 VH رو بیشتر کرد به 1500 VH دیگه وقت درست میشه. ولی خب این کار خیلی اصولی نیستش که ما ارتفاع خیلی زیادی به سکشنمون بدیم، یعنی فضای خیلی زیادی داریم برای سایتمون درست میکنیم. پس بهتره اینم برگردیم به حالت قبلی. خب کاری که ما میخوایم انجام بدیم اینه که بیایم از قسمت تریگر استفاده کنیم. ببینید شما وقتی که اسکرول انجام میدید گفتیم استارت، از اسکرول استارت عبور بکنه انیمیشن شروع میشه. انتظارم اینه که زمانی که اند از اسکرول اند عبور میکنه انیمیشن تموم بشه. خب وقتی که فاصله بین اند و اسکرول اند خیلی زیاد باشه، قبل از اینکه اند از اسکرول اند که در این بالا هست عبور بکنه اسکرول بار به انتها رسیده. یعنی قبل از اینکه اند از اسکرول اند عبور بکنه این اسکرول بار اون فضای در اختیارش رو تموم میکنه، اون فضا رو طی میکنه، مثلا 300 ویش رو تموم میکنه، میرسه به انتها. چون کاربر داره اسکرول کردن ادامه میده، طبیعتا این اسکرول بار ادامه میده مسیرش رو، چون یه سکشنی در زیرش قرار داره وارد سکشن بعدی میشه، ولی هنوز میبینی این اند به اسکرول اند که در این بالا هست نرسیده و این انیمیشن ها هنوز در حال اجرا هستن و انیمیشن ها تموم نمیشن. گفتیم به جایی که بیایم تایمش رو کمتر کنیم، خیلی اصولی تر و درست‌تر اینه که این دوتا اند رو به هم نزدیک کنیم. حالا یا اندی که در انتهای کارت هست، در انتهای المان هست رو بیاریم بالاتر، یا این اسکرول اند که در این بالا هست بیاریم پایین‌تر. خب حالا اینجا کلیک می‌کنیم، مثلا بیاریم اسکرول اند رو بذاریم در قسمت پایین 100% ویوپورت. ما اینو پاک می‌کنیم می‌ذاریم 100%. وقتی 100% بذاریم اسکرول اند در پایین قرار میگیره، در کنار اسکرول استارت قرار میگیره. حالا ببینید چقدر فرق میکنه در اجرای انیمیشن ها. خب الان که وارد قسمت پروژکت میشیم، استارت زده میشه. خب کارت اول، کارت دوم و کارت سوم به خوبی ظاهر میشه. ادامه که میدیم تازه اند داره میرسه به اسکرول اند. دیدین که کارت سوم در جای خودش به خوبی قرار گرفت. خب سایدبار هنوز قرار نگرفته، به خاطر چون سایدبار تریگر جدا داره. سایدبار رو هم باید تریگرش رو اصلاح کنیم. بریم سایدبار هم درست کنیم. خب ما سایدبار رو تریگرش رو جدا کردیم، گفتیم می‌خوایم چون کاندیشنال باشه، برای تبلت و موبایل متفاوت باشه. خب الان برای سایدبار اینم تریگرش رو پروژکت گذاشتیم. اینجا هم به جای تاپ میذاریم 100% یا باتن میتونید بنویسید، فرق نمیکنه. خب حالا که تست بکنیم، استارت زده میشه، کارت ها یکی یکی در صفحه قرار میگیرن، کارت سوم هم ظاهر میشه. الان سایدبار هم داره ظاهر میشه. ادامه که میدم دقت کنید، خب الان اند به اسکرول اند رسیده و تازه وقتی زمانی که به این میرسه اون دیگه سکشن از حالت پین خارج میشه و همزمان شده با اسکرول بار به انتها رسیده، ولی این دوتا المان هم به خوبی در صفحه ظاهر شدن و انیمیشن در مکان مناسبی تموم شده. و همین راحتی تونستیم یک کنترل خیلی خوبی رو انیمیشن هامون داشته باشیم، بدون اینکه بخوایم تایم انیمیشنمون رو دستکاری کنیم و تایمش رو کم کنیم یا اینکه بخوایم فضای زیادی به اسکرول کردن بدیم. بعد از همین روش میتونیم بریم سکشن سرویس ها رو هم درست کنیم. خب الان برای سکشن سرویس ها اگه اسکرول بکنیم می‌بینیم که وارد قسمت پروژه ها میشیم ولی هنوز کارت آخر ظاهر نشده. اندش کجاست؟ این قسمت. اسکرول اند این بالاست. خب برای همین چون میخواد این اند خیلی فاصله داره، این اتفاق داره میفته. ما میتونیم اسکرول اند رو بیاریم این پایینا قرار بدیم که وقتی فاصله دو تا کم باشه، خود انیمیشن، خود وفل میاد انیمیشن ها رو طوری تنظیم میکنه که در همین فاصله باقی مانده انیمیشن اجرا بشه، تموم بشه. خب حالا بریم وارد قسمت انیمیشن مربوط به سرویس، قسمت کارت ها. خب اسکرول کارت، خب اسکرول اند رو تاپ مثلا میذاریم روی 20%. بیاد اومد پایین‌تر از اینجا، از اون بالا اومد پایین‌تر. میتونیم 30% بذاریم پایین‌تر هم یکم قرار بگیره.
بزنید 30% بذار کم پایین تر. خب حالا بریم چک کنیم. خب دیدیم که این اند از اسکرول اند که عبور میکنه انیمیشن کامل میشه. همچنان سکشن پین شده به اسکرول. حتی میشه باید اسکرول اند رو پایین‌تر آورد، مثلا 50% گذاشت که سریعتر انیمیشن تموم بشه. خب من اگر از بالا سریعتر وارد بشم بازم مشکل ندارم، کامل دیده میشه انیمیشنم. حالا که این اند از اینجا عبور کرد دیگه این سکشن آن پین میشه، دیگه از صفحه جدا میشه. حالا میتونیم راحت با اسکرول کردن وارد بخش پروژه ها بشیم. پروژه ها هم که اسکرول میکنیم به همین شکل، چون اسکرول اند در این پایین هست، این که کامل کارتا قرار میگه انیمیشن کامل اجرا میشه. با یک بار اسکرول بکنم تمام این اند اینجا رد میشه و حالا به صورت آن پین میشه و میتونیم با اسکرول کردن بیشتر وارد سکشن بعدی بشیم. خب این بوده از موضوعی که در رابطه با تریگر داشتیم. گفتیم لازم مکانی خیلی مهمه که اند رو در جای مناسب قرار بدیم. اگر اسکرول اند رو به اندی که مربوط به المان میشه تنظیم کنیم در نزدیک هم باشن، انیمیشن ها خودشون تنظیم میکنن که در اون فضایی که دارن انیمیشن اتمام کامل بشه. حالا قسمت نوبار رو هم باید من بیام تنظیم کنم. حالا تاپه، ولی خب اونجایی که نوبار مربوط میشه به قسمت تبلت، گفتیم برای دسکتاپ انیمیشن نشون نده، مربوط به دسکتاپ میشه. پس بریم دسکتاپ رو بررسی کنیم و اگه لازم بود تغییر بدیم. این تا اینجا دسکتاپ اوکی شده انیمیشن ها. بریم راحت تبلت رو بررسی کنیم. اوکیه، سرویس که خوبه. الان می‌بینیم قبل از اینکه نوبار کامل ظاهر بشه وقتی اسکرول میکنم وارد سکشن پایین‌ترش میشم، فوتر میشم و این نوبار کامل ظاهر نمیشه. پس لازمه که اینجا دوباره اون قسمت نوبار رو هم بیام درست کنم. اسکرول نوبار رو مثل حالت ساید بار بذارم. من اینجا باتن یا همون 100% گذاشتم، خوب بود. این همون کار میکنم، این آیا خوبه یا نه. باتن میذارم یا همون 100% چکش میکنم، اگر نیاز بود اصلاحش میکنم. خب الان عالیه، قشنگ کارت آخر ظاهر شد، نوبار هم ظاهر میشه. ادامه بدم، اسکرول ادامه بدم، اندی که در این پایین هست از اسکرول ان عبور میکنه و این پین بودن صفحه رو آن پین میکنه. حالا میتونم وارد قسمت بعدی بشم. خب قسمت موبایل افقی رو هم چک کنیم. حتما فول اسکرین بزنیم. خب حالا کارت های اول نوشته ها اوکی خوبه. کارت بعدی، دو تا کارت بعدی که ظاهر میشن، یعنی که وقتی دو تا کارت بعدی هنوز ظاهر نشدن این اند به اسکرول اند نرسیده. وقتی اسکرول میکنیم کارت بعدی که ظاهر میشه اند هم به اسکرول اند میرسه. حالا شروع به حرکت میکنه صفحه. یه وقت ممکنه نیاز باشه که اسکرول اند رو بیاریم پایین‌تر. خب میاریمش پایین‌تر، بستگی به سایز کارتتون داره. ممکنه سایز کارتتون درازتر باشه، نوشته‌هاتون بیشتر باشه. خب بعد طبیعتا اینو تنظیم کنیم و جاهاشو عوض کنیم. دیگه یاد گرفتید که برای کنترل کردن یکی از ابزارها اینه که اسکرول اند رو در جای مناسب قرار بدید یا اند رو تغییر مکان بدید. البته که ایجاد تایملاین مناسب و فضای اسکرول هم مهم هستن. کارت سوم و در اینجا به خوبی انیمیشن ظاهر میشه. اسکرول بار هم نزدیک انتها هست. با اسکرول کردن بیشتر اند از اسکرول ان عبور میکنه و سکشن جدا میشه، آن پین میشه و حالا میتونید بقیه سرویس رو، بقیه سکشن رو ببینید. برای موبایل حالت عمودی هم چک بکنیم.
اوکی. خب تمام. خب تونستیم رسپانسیوش هم بکنیم. بازم تکرار میکنم که ممکنه برای پروژه های دیگه، ممکنه برای تصاویر شما، نوشته های شما این مقدار لازم باشه این فاصله ها رو بیشتر و کمتر کنید. ممکنه لازم نباشه کاملا 100% بذارید، یکم بالاتر بزنید. قسمت سرویس ها 30% ممکنه کم باشه، بیشتر یا کمترش کنید. فقط مهمه که روش رو یاد گرفتید که استفاده از قسمت تریگر چقدر میتونه حیاتی باشه برای اینکه یک انیمیشن کامل داشته باشیم در فضای مناسب. خب امیدوارم که این جلسه براتون مفید بوده باشه و دوست داشته باشید. اگر دوست داشتید لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای بعدی رو مشاهده بفرمایید. موفق و خوب و خوش باشید.